اون ابیات بعدی روشن میکنه قضیه رو. میفرماید آلت زرگر به دست کفشگر، همچو دانه کشت کرده ریگ در. ریگ در یعنی در ریگ. برید شما دانه رو در ریگ بکارید، این محصول نمیده. پس آلت زرگر رو به دست کفشگر یا کفاش بدید، از توش چیزی در نمیاد. مثل اینی که دونه رو ببرید در ریگزار بکارید، چون ریگ آب رو رد میکنه، بهتر این گیاه سبز میشه. این خاک گلدون که میرید میخرید، الان فصلشه، خاک باغچه، خاک گلدون، این یه مقداری حتما خاک رس توش قاطی میکنن. خاک رس آب و نگه میداره. حالا اطلاعات اضافه سنم. آلت زرگر به دست کفشگر بدی محصول نمیده، همچو دانه کشت کرده ریگ در هست. آلت اسکاف پیش برزگر، پیش سگ که استخوان در پیش خر. خب سگ استخوان میخوره، خر کاه میخوره. مصرع اول اسکاف میشه همین باز کفشگری. میگه حالا آلت کفشگری چیه؟ مثلا درفش سوزنه که کفشو میدوزن، بده به برزگر. این که با سوزن نمیتونه زمینو شخم بزنه. پس اگر این ابزار همخوانی نداشته باشه با اون دستی که اینو گرفته، این کار نمیکنه. باید یک همخوانی باشد بین دست و ابزار. اینو میخواد بگه. اگر این همخوانی نباشد، مثل اینه که پیش خر استخون بندازیم ما، پیش سگ کاه بریزیم، این کار نمیکنه. همه اینا رو داره مثال میزنه. حالا مثالاش ادامه داره، ما میریم، ولی پیشا پیش عرض کنم این چه ربطی با اون حرفای اول داره. این میخواد بگه اون لحظه ای که شما به شما یک شناختی میده، دلیلش اینه که پیشا پیش شما حالتون طوری شده که قابلیت دریافت این رو دارید، این ابزار رو حالا میتونه به شما بده. پس وقتی این ابزار رو نمیده به ما، یعنی ما هنوز اون حال رو پیدا نکردیم. و اگه اون ابزار رو به ما بده هم به درد نمیخوره. میشه مثل این مثالاش، به برزگر عوض داس مثلا سوزن بدی. چند تا مثال دیگه میزنه. میگه بودن الحق در لب منصور نور، بود ان الله در لب فرعون زور. زور یعنی همون که تزویر ازش میاد، یعنی دروغ. پس هر دوش یک وسیله است. مثلا با این مثال ما یک ابزاره، هر دوش، یکی میگه انالحق، یکی میگه، اونم میگفت انال مثلا انا خدا مثلا الله. میگه ولی زیر کار اینا با هم فرق داشت. اون انالحق بر زبان منصور اومد که حالش پذیرای این ابزار بود، ولی در مورد فرعون این اصلا اون مقام رو نداشت که این حرف رو بزنه.
یه مثال دیگه، شد عصا اندر کف موسی گوا. گوا همون گواهه. شد عصا اندر کف ساحر هبا. گواه یعنی شهادت میداد عصاش، عصای موسی مثلا، ولی همون عصا بود دست ساحرها هم، منتها در اونجا هبا همینه که فارسی تباه میگیم. البته هبا فارسی هم هست که اینجا اومده، ولی بیشتر ریشه عربی داره فکر کنم. مولانا هم که تو ترکیه زندگی میکرده اونجا هنوزم میگن هبا به تباه، به فنا تباه میگن هبا. خب پس طی این ابیات الان مثال‌های مختلف همخوانی باید باشد. اینو میخواست بگه، بین اون آلت ابزار و دست ما، بین این حالتی که به ما میاد و حال ما، درون ما. زین سبب عیسی بدان همراه خط، در نیاموزید آن اسم صمد. برگشت به داستان همین عیسی و همراهش، میگه به همین دلیل عیسی هم به اون همراه خودش در نیاموزید آن اسم اعظم رو. اون گفت یاد بده، گفت که بابا این کار تو نیست. یادتون باشه بیتش هم گفت گیرم گرفتی ذوالفقار در دست راست، یا آن عصا، آن عصا رو گفت و خود گرفتی آن عصا در دست راست، خود تو را دستان اون موسی کجاست؟ فقط آلت که نیست که، یعنی این ابزار نیست که به من بدن، دست موسی هم من باید داشته باشم، یعنی حال درونی من هم باید همخوانی داشته باشه با این شناختای من. پس میگه برگش به داستان، میگه زین سبب بهش یاد نداد آن اسم صمد را، کو نداند نقص بر آلت نهد. سنگ بر گل زن تو آتش کی جهد. گفت که این اسمم اگه به این یاد میداد، این که نمیتونست استفاده کنه از این شناخت یا از این ابزار، پس شکست میخورد. این کو نداند، یعنی نمیدونه چطوری باید استفاده کنه. در اصل این چطوری استفاده کردن اون حالی است که ما باید داشته باشیم. نقص بر آلت نهد، میگه آقا این اسمش خوب کار نکرد، خوب نبود، یه بهترشو به این بده. مثلا مثل ما که هزاران مطلب معنوی یاد گرفتیم، هنوزم میگیم هزار یکمی بیاد، یعنی اگه کار کنه باید این کار کنه دیگه. اینا حالا مثالی که میزنه، میگه که سنگ بر گل زن تو آتش کی جهد. اگه میخوای آتش یعنی شراره به جهت جرقه بزنه، سنگ رو باید به آهن بزنی یا به یک سنگ معدنی خاص که اون سنگ چخماق میگن، حالا مصنوعیش هم هست. پس این مثالی که سنگ باید به آهن بخوره تا جرقه بزنه، باز هم حاکی از همخوانیه. میگه تو سنگو هی بزن به گل، آهنو بزن به گل.